سلام، به خبر پشت دیگه خوش اومدید. ما رو همراهی کنید با یه سری خبرهای داغ و تنوری. یک نامه‌ای از خامنه‌ای، اونم به جوانای کشورهای غربی. این نامه در رابطه با تروریسمه، دقیقا همون تروریسمی که خامنه‌ای بهش میگه درد مشترک. بعد از این نامه بود که تمام جوانای غربی از اروپا گرفته تا آمریکا سینه‌خیز راهی بیت عظما شدن. واقعا معلوم نیست این عظما با خودش چنده که نامه نوشته. میگن بعد این نامه عظما بازار چفیه تو اروپا و آمریکا داغ شده، تمام جوانای غربی میخوان بسیجی بشن. ولایتی گفته که حضور ما در سوریه جنبه دفاعی داره. بله، قبلا رژیم تنها نوک حمله بازی میکرد، الان شده دفاع. الان روسیه نوک حمله بازی میکنه و برای بچه های حزب الشیطان لبنان هم شدن هافبک. البته گاهی اوقات این سرتیپ سرلشکره رژیم میرن حمله گل بزنن که معمولا گلوله توپ میخوره وسطشون و افقی بر میگرن، مثل همین حاج قاسم سلیمانی که عمودی رفت و افقی برگشت. روزنامه حکومتی جمهوری: دسته ای از نمایندگان با خانه های چون قصر، خودروهای گران قیمت و زندگی اشرافی سرکار دارند و خوب کردند. مردم باید تلاش کنند مجلس را از وضعیت غیر قابل قبول کنونی نجات دهند. واقعا چه بیورزه، یعنی همشون قصد ندارن. خوبه یه جنگ و دعوای باندی بینشون هست که دم انتخابات که میشه پتی همدیگر میریزه رو آب. دوئل تمام عیار یا بازی مرگ و زندگی، اینا تیتر برخی از روزنامه ها و رسانه های رژیم بود سر کاندیداتوری رفسنجانی برای خبرگان. حالا چه خبر؟ چون به گفته آخوند کرمانی در مورد مرگ خامنه ای نباید احتمالات را از نظر دور داشت و دغدغه اصلی اینه. بله، همین دوئل تمام عیار یا به قول خودشون بازی مرگ و زندگی فیلمی است از کمپانی برادران بسیج و دلواپس. حالا به نظر شما هپی اندش چیه؟ علی مطهری یکی از اعضای طویله مجلس گفته ای کاش امام، یعنی همون دجال، چند سال بعد از جنگ هم بود و رهبریش رو در حالت عادی هم میدیدیم، شاید برای امروز ما خیلی بهتر بود. واقعا چه بصیرتی داره این. راست میگی دیگه، اون امامشون وقتی یه خفه میگفت همشون صاف میرفتن تو سوراخ موش. آخه دجال کجایی ببینی که این نظامت چقدر جرواجره. ولی خب چی میشه کرد، اون دجال که اون زهره خورد همونجا دق کرد مرد. علی لاریجانی گفت ما که اموال نیستیم بخوان ما رو مصادره کنن، طرف خودش تو کار مصادره است. زمین خاری، دریا خاری، کوه خاری، جنگل خاری، اینا همه چی رو مصادره میکنن و میخورن با یه لیوان آب روش. حالا کی میخواد بره اینا رو مصادره کنه؟ باندبازی های این رژیم هم خودش داستانی آورده. خبر زیاده اما زمانمون تموم شد. تا یه برنامه دیگر، خدا نگهدار.